سر برآورده ز اعماق قرون، سر برآورده ز اعماق قرون، قامت سنگی این سد عظیم. گرچه گردیده فراموش ولی مانده جاوید چو یک در یتیم. گشته تسخیر به دستان هنر، رود طغیانگر کرد در کرباد. گرچه این پیکره زنده عشق، شاهکار هنر و معماری است. راز یک همت و دوراندیشی در هیاهوی سکوتش جاری است. هر که دیده است دمی بنده امیر، هر که دیده است دمی بنده امیر، شده حیران ز بناسازی آن. عقل هر قافله تحسین کرده است فکر و برنامه آغازی آن. 11 قرن ز عمرش رفته است، لیک چون سازه نو بنیاد است. عمر طولانی این شیرین کار، حاصل عمر بسی فرهاد است. گرچه اینجا به جز از چرخ زمان، آسیاب دیگری نیست به جا، لیک ویرانه آنها باقی است که روایتگر عشقند و صفا. گاو و شیرش که صلابت دارد، معبر راه جنوب است و شمال. بوده دروازه امنیت، نیز متحرک پل آن راه وصال. روی دروازه قدمگاه علی است که شده ضامن خیر و برکات.